اگه هدف یک گنج باشه، برنامه‌ریزی قطعاً نقشه اون گنجه. بدون نقشه ما هیچ وقت نمیتونیم گنجمون رو پیدا کنیم و بدون نقشه ممکنه باد کشتیمون رو به هر جایی ببره و اونقدر از اون جزیره گنج دور بشیم که دیگه برای برگشتن بهش نه وقتی داشته باشیم و نه انرژی. پس بهتره از همون اول با یه برنامه‌ریزی درست وقت و انرژیمون رو جوری تنظیم کنیم که هر قدمی که برمی‌داریم یه قدم رو به جلو برای رسیدن به اهدافمون باشه. همونطور که هدف گذاری اصولی داشت که باید رعایتش می‌کردیم، برنامه‌ریزی هم قوانین خاص خودشو داره که اگه رعایت نشه نه تنها حتی یه قدم ما رو به موفقیت نزدیک نمی‌کنه، بلکه یه برنامه‌ریزی اشتباه گاهی میتونه کل انگیزه ما رو برای ادامه دادن ازمون بگیره. فرقی نمیکنه که یه دانش آموز باشیم یا یه فرد شاغل و یا کسی که صرفاً میخواد کارهای روزمره‌اش رو انجام بده. برای هر کسی روشی برای برنامه‌ریزی وجود داره که ما طبق اهداف و نیازهامون باید انتخابش کنیم. برنامه‌ریزی میتونه هر جایی نوشته بشه. توی یه دفتر برنامه‌ریزی یا روی یه کاغذ یا توی اپ‌های خاص برنامه‌ریزی و حتی توی یادداشت‌های گوشیمون. توصیه من اینه که اگه دانش آموز هستین، برنامه‌های روزانه‌تون رو روی کاغذ بنویسین و بزنین روی دیوار اتاقتون تا همیشه جلوی چشمتون باشه. و اگه شاغل هستین و یا برای کارهای روزمره‌تون برنامه‌ریزی می‌کنین، بهترین گزینه میتونه یادداشت‌های موبایلتون باشه. چون موبایل تنها چیزی که همیشه همراهمونه و میتونیم هر جایی به برنامه‌مون دسترسی داشته باشیم. اما این روش اصلاً برای دانش آموزا و دانشجوها پیشنهاد نمیشه. چون هر وقت گوشیمون رو باز میکنیم با کلی محرک مواجه میشیم که هر کدومشون به یه نحوی میتونن حواسمون رو پرت کنن و یهو به خودمون میایم و میبینیم داریم توی اکسپلور میچرخیم یا داریم یه ویدیو توی یوتیوب نگاه میکنیم. پس اولین کاری که میکنیم اینه که روش برنامه‌ریزیمون رو انتخاب میکنیم. دومین کار اینه که اهداف بلند مدت رو به اهداف کوتاه مدت و قابل دستیابی تقسیم کنیم. مثلا اهداف سالانه رو به اهداف 6 ماهه و بعد اهداف ماهانه و بعد هفتگی و بعد روزانه تقسیم کنیم. برای برنامه‌ریزی کردن ما همیشه از کل به جز حرکت میکنیم. ولی وقتی میخوایم اقدام کنیم از اهداف کوچیک و جزئی به سمت اهداف بزرگ و کلی قدم برمیداریم. خب حالا که به برنامه‌ریزی روزانه میرسیم، یه سری نکات هست که بهتره توی برنامه‌ریزیمون رعایت کنیم. نکته اول، همیشه سعی کنیم روزمون رو از شب قبل برنامه‌ریزی کنیم. چون اینطوری اضطراب کمتری به سراغمون میاد و صبحمون رو با یه ذهن آرومتر شروع میکنیم. نکته دوم، کارامون رو اولویت بندی کنیم و مهمترین وظایف رو اول انجام بدیم. برخی میگن همیشه 3 کار مهم روزت رو در ابتدای صبح انجام بده و همچنین همیشه سعی کن از بین کارهای مهمی که توی طول روز داری سخت‌ترینش رو اول انجام بدی، چون دیگه خیالمون راحت میشه و در ادامه روز استرس و نگرانی انجام ندادن اون کار رو نداریم. نکته سوم، واقع بینانه برنامه‌ریزی کنیم. سعی کنیم همیشه نسبت به ظرفیتی که داریم برنامه‌ریزی کنیم. مثلا اگه روز اولمون برای درس خوندن برای کنکوره، نیازی نیست 12 ساعت برنامه بریزیم. یا کسی که همیشه ساعت 10 از خواب بیدار میشه، توی برنامه فرداش ساعت بیداریشو 6 صبح بذاره. بهتر از برنامه‌های سبک شروع کنیم و کم کم خودمون رو عادت بدیم و ساعت کاری یا درس خوندنمون رو افزایش بدیم. نکته چهارم، محدودیت زمانی تعیین کنیم ولی انعطاف پذیر هم باشیم. حتما سعی کنیم برای فعالیت‌های زمانبر مثل مطالعه یا کارهای مهم زمان مشخصی رو تعیین کنیم و حتما توی همون زمان انجامشون بدیم. اما گاهی اوقات هم میتونیم کارهای مهم روزمون رو جابجا کنیم. مثلا یه روز صبح از خواب بیدار میشیم و میبینیم اصلاً حوصله نداریم درس عربی رو بخونیم. به جاش میایم اول صبح ادبیات رو میخونیم و عربی رو میذاریم برای عصرمون. نکته پنجم، دسته‌بندی کنیم. ما هم میتونیم زمانی که توی طول روز داریم رو تقسیم بندی کنیم و هم فعالیتایی که میخوایم انجام بدیم رو. مثلا من همیشه روزم رو به 3 قسمت تقسیم میکنم و برای هر کدوم جداگونه برنامه‌هامو مینویسم. صبح تا ظهر، ظهر تا عصر و شب. یا فعالیت‌ها رو میتونیم به کارهای مهم و ضروری، کارهای زماندار و کارهای خودمراقبتی تقسیم کنیم. نکته ششم، سعی کنیم توی برنامه روزانه‌مون تمام جزئیات رو بنویسیم. حتی زمان خوابیدن و بیدار شدن و حتی وعده‌های غذاییمون رو هم ما باید توی برنامه روزانه‌مون قرار بدیم. نکته هفتم، همیشه زمانی رو برای جبران عقب افتادگی در نظر بگیریم. یادمون باشه ما همیشه نمیتونیم به 100% برنامه‌مون عمل کنیم. پس همیشه یه تایم اضافی برای هر فعالیت در نظر بگیریم.
یا در پایان روز یه وقت آزاد بذاریم برای کاری که به دلایل مختلفی نتونستیم انجامشون بدیم یا نسبت به چیزی که فکرشو می‌کردیم وقت بیشتری ازمون گرفتن. نکته 8: همیشه زمانی برای فعالیت‌های خودمراقبتی و استراحت بذاریم. حالا فرقی نداره اون فعالیت ورزش کردن باشه، کتاب خوندن باشه یا بیرون رفتن و یا فیلم دیدن و خوابیدن باشه. مهم اینه که به ذهن و جسممون برای مدتی استراحت بدیم. و نکته 9: اونقدر درگیر برنامه‌ریزی نشیم که خود برنامه رو فراموش کنیم. هیچ وقت نباید یادمون بره که هدف از برنامه‌ریزی جلوگیری از هدر رفتن وقته. پس نباید خود فرآیند برنامه‌ریزی رو اونقدر سخت و پیچیده کنیم که کلی ازمون وقت بگیره. مثلا برخی میان نوشت افزاری اضافه میخرن و کلی از تایم روزشون رو صرف نقاشی کردن و جدول کشیدن توی پلنرشون میکنن. در حالی که با 2 تا خودکار و یه دفتر ساده هم میشه برنامه‌ریزی کرد. و نکته آخر و بسیار مهم اینه که برنامه‌ریزی برای هر کس منحصر به فرده و هیچ کس جز خود شما نمیتونه براتون برنامه بریزه. چون برنامه‌ای که برای یه نفر کار میکنه ممکنه برای شما کار نکنه. پس برای رسیدن به یه برنامه منحصر به فرد و مناسب باید روش‌های مختلف برنامه‌ریزی رو امتحان کنید و ببینیم کدوم روش برای شما بهتر کار میکنه. مطمئناً بعد از این مدت خودتون متوجه میشین با کدوم نوع نوشتن راحت ترین و ظرفیتتون توی طول روز چقدر و چه مقدار فعالیت رو میتونید توی برنامه روزانه‌تون جا بدین.